هر پدر مادری در پروسه بزرگ کردن و تربیت بچه ها ممکنه عصبانی بشه. من میخوام تو این ویدیو در مورد عصبانیت ما پدر مادرها و تربیت کردن بچه ها صحبت بکنم. میخوام در مورد اینکه موقع عصبانیت بهتره چه کارهای انجام بدیم و چه کارهای انجام ندیم حرف بزنم. ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. میخوایم با هم دیگه راجع به موضوع عصبانیت صحبت بکنیم. خب خیلی طبیعیه که در پروسه تربیت ما عصبانی بشیم. حالا اینکه به چه تعدادی، به چه حجم و میزانی رو میذاریم یه ویدیوی دیگه، یه تایم دیگه راجع بهش صحبت میکنیم. امروز میخوایم راجع به اینکه کلاً چرا توی عصبانیت بهتره که تربیت نکنیم، بهتره که اون موقع مدیریت و کنترل خشم داشته باشیم و سکوت بکنیم و تربیت کردن رو بذاریم برای چند دقیقه بعد یا چند ساعت بعد. مطالعاتی که در این زمینه شده نشون میده که بچه‌ها وقتی که ما یه هیجان زیادی داریم و داریم باشون صحبت میکنیم، مثلا بسیار ناراحتیم یا خیلی ازشون عصبانی هستیم، پیامی رو که داریم بهشون میدیم رو در اون لحظه نمیبینن و نمیشنون. یعنی ترتیب اثر در مورد اون موضوع داده نمیشه در بیشتر موارد. برگردید لطفاً الان که ویدیو رو میبینید تجربیاتتون رو مرور بکنید. چقدر برای شما پیش اومده که موضوعی رو با عصبانیت و خشم یا با ناراحتی خیلی زیاد به بچه‌ها بگین تو اون شرایط هیجانی و ببینید که بچه‌ها واقعاً دارن اون رو انجام میدن، یاد گرفتن و اون رو انجام میدن. معمولاً چیزی که مراجعین من به من هم میگن و بازخورد میدن اینه که در این شرایط بچه‌ها قدرت و میزان یادگیریشون میاد پایین. خب علت‌هایی داره که موقع عصبانیت بچه‌ها کمترین میزان یادگیری رو دارن وقتی که ما عصبانی هستیم. علت‌ها رو من اینجا نوشتم و میخوام بگم خدمتتون. به ترتیب بریم، 6-7 تا علت هست با هم بررسیش بکنیم. یکی از مهمترین علت‌ها اینه که وقتی ما هیجان زیادی داریم، مثلا خیلی عصبانی هستیم از موضوعی و به فرزندمون میخوایم پیام تربیتی رو بدیم، پیام احساسی بهش میدیم نه پیام منطقی، چون که داریم از احساسمون میگیم. الان در این لحظه خیلی عصبانی هستم و با توجه به عصبانیتم شروع میکنم با تو حرف میزنم. خب توی عصبانیت چه اتفاقی میفته؟ وقتی که میزانش و شدتش بالا هست ما شروع میکنیم به تهدید، به تنبیه، داد زدن، تحقیر کردن، سرزنش کردن و چه احساساتی در فرزندمون ایجاد میشه؟ میترسه، نگران میشه، ناامید میشه، تحقیر میشه، سرزنش میشه. اینا احساسایی هستش که در فرزند ما ایجاد میشه. تو این فضای احساسی که هیچ رد پایی از منطق و گفتگو نیست، پیام تربیتی رد و بدل نمیشه، تأثیری نخواهد داشت. علت دوم اینه که گفتیم هیجان اصلی که اینجا اتفاق میفته ترس هستش. هیجان‌های دیگه هم هست در فرزند ما ولی ترس هیجان غالبه. تو فضایی که بچه ما ترسیده آیا پیام تربیتی که داریم بهش میدیم انتقال پیدا میکنه؟ نه. مطالعات اینو نشون میده که تو این فضا، تو این اتمسفر اصلاً پیام تربیتی اثری که باید بگذاره رو نمیگذاره، تأثیر گذاریش از بین میره. حتی در فضایی که ما داریم داد و بیداد میکنیم و با عصبانیت پیاممون رو داریم انتقال میدیم، باعث میشه که بچه‌های ما برعکس اون رفتار رو در آینده انجام بدن. برگردید به تجربیاتتون دقت بکنید، این رو پیداش میکنید حتما. علت بعدی اینه که تصمیم‌های نادرستی میگیریم تو اون شرایط، چون گفتیم منطق نیستش، داریم با یه احساس بسیار شدید عصبانیت، خشم یا ناراحتی تصمیم میگیریم. پس الان چون ازت ناراحتم برای کاری که کردی یا خیلی عصبانی هستم، به خودم اجازه میدم که برای یه تنبیه زیادی رو در نظر بگیرم. برای مثلا یه اشتباه کوچیکی که تو کردی، مثلا اگه هفته دیگه تولدت هست بهت میگم که من جشن تولد تو رو نمیگیرم. خب حالا 1 ساعت دیگه، 1 روز دیگه پشیمون میشم برای اون اشتباه کوچیک. من چرا یه همچین تنبیه رو در نظر گرفتم و حالا اون بلا تکلیفیه، نمیتونم تولد رو نگیرم، نمیتونم بگیرم. چیکار باید بکنم؟ به خاطری که تو موقعی که هیجان زیادی داشتم صحبت کردم، حرف زدم و خواستم پیام تربیتی بدم، این مشکل پیش اومده.
کار دیگه ای که میکنیم موقعی که خیلی عصبانی هستیم یا خیلی ناراحتیم، اون زبان بدنمونه. بادی لنگویج ما حمله است. وقتی که خیلی عصبانی هستیم، حرکات بدنمون، حرکات دستمون، حالت صورت، حالت چشم ها، صدامون، وقتی به کسی حمله میشه، اونم بچه‌ای که از ما کوچیک‌تریه، بچه 5 ساله، 10 ساله، 12 ساله، توان فرار کردن نداره، ولی مغز داره بهش هشدار میده که به تو حمله شده. تو موقعیتی که حمله شده و مغز داره هشدار فرار میده، اون بچه فقط میتونه وایسه، بترسه و به ما گوش بده. قرار نیستش که پیامی که داریم بهش میگیم رو گوش بده و به احتمال زیاد ترتیب اثری نخواهد داشت. پس اینم یکی دیگه از مواردی هستش که وقتی هیجان بالایی داریم قرار نیستش که پیام تربیتیمون به بچه‌مون منتقل بشه. مورد بعدی اینه که به حاشیه میریم. وقتی که خیلی ناراحتیم یا خیلی عصبانی هستیم، شروع میکنیم از گذشته میگیم. تو دیروز هم این کارو کردی، هفته قبلم اینو ریختی، 1 ماه قبلم درستو نخونده بودی، نمیدونم هر وقت میایم تو مهمونی تو همین کارو میکنی، همیشه توی پارک این رفتار رو نشون میدی. این ما رو میبره به حاشیه و نمیذاره برای اون موضوع خاصی که میخوایم گفتگو بکنیم و الان بابتش خیلی ناراحت یا عصبانی هستیم، پیام درستی رو اون موقع و اون لحظه به بچه‌مون انتقال بدیم. و مورد بعدی الگوسازی رفتاری هست. یعنی اینکه تقریبا همه ما پدر مادرایی که خیلی عصبانی میشیم موقع تربیت کردن، پدر مادرایی داشتیم که الگوی ما هستن. به احتمال زیاد اونا موقع تربیت ما خیلی عصبی میشدن. ما رفتاری رو که دیدیم انجام میدیم و من اینو خیلی توی ویدیوهام تکرار میکنم. اگه میخوایم که بچه‌هامون رفتار درست و سالمی داشته باشن، باید از ما ببینن. یعنی اون چیزی که بچه‌ها میبینن انجام میدن، نه اون چیزی که میشنون و از گوششون ما وارد مغزشون میخوایم بکنیم. و مورد آخر اینه که مغز بچه‌ها آسیب میبینه. تحقیقات زیادی در این زمینه شده. بچه‌ها وقتی که در معرض مداوم سر و صدا، عصبانیت یا ناراحتی، ناامیدی پدر مادر، تحقیر و سرزنش پدر مادر هستن، مغزشون آسیب میبینه. حتی مطالعات نشون میده که قسمت‌هایی از مغز کوچیک میشه. قسمت‌هایی که مسئول هیجانات هست یا قسمتی که مسئول تنظیم هیجانات هست کوچیک میمونه و آسیب میبینه. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که دقیقاً اون ویدیو رو من با توجه به یک مطالعه گفتم. تو اون مطالعه نشون داده شده که وقتی که بچه‌ها در معرض سر و صدا، تحقیر و دعوای مداوم خود والدین یا نسبت به بچه‌ها هستن، چقدر میتونن آسیب ببینن و مغز بچه‌ها کوچیک میمونه. پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو ببینید.